خواهر بگو ببینم. من که نمیتونم جلوی زبون امجدو بگیرم. یه زن میتونه فکر جر و بحث با شوهرشو بکنه؟ ضمن اینکه اصلا شوهرها به حرف زناشون گوش نمیدن. چرا اینقدر نگرانی کوثر جان؟ ها؟ برادرت اتفاقای دیروزو فراموش کرده. اگه ذره ای از تو ناراحت شده بود خودش اینو بهت میگفت. خواهر میخوام از قول امجد از برادر معذرت خواهی کنم. نیازی به عذرخواهی نیست. خودتو برای هیچی نگران کردی. خیلی خوب. حرفمو باور نمی کنی نه؟ برو خودت ازش بپرس. نه خواهر، تا از برادر عذرخواهی نکنم دلم آروم نمیگیره. بعد از اینکه باهاش حرف بزنم بهتر میشم. باشه پس برو خودت باهاش صحبت کن تا یکم حالت بهتر شه. سلام علیکم برادر جان. علیکم السلام کوثر جان. حالت چطوره؟ خوش اومدی. بشین. چرا تنها اومدی؟ امجد کجاست؟ امجد سر کاره. درسته. برادر جان میخواستم یه چیزی بگم. آره بگو، هرچی دوست داری بگو. میخوام بابت حرفایی که تو خونه من شنیدین ازتون معذرت بخوام. چیزی نشده که بخوای بابتش عذرخواهی کنی. من اینو میدونم و میفهمم هر آدمی ممکنه دیگری و همونطور که خودش هست قضاوت کنه. چی داری میگی برادر؟ من به خاطر شماست که خوشبختم. امجد نباید اون حرفا رو میزد. فهمیدن این واقعیت مثل نوشیدن یه چیز تلخه، اما لازمه. ایرادی هم نداره. این که اصلا نیازی نیست تو نگران باشی. تصمیم گرفتم دیگه هرگز تو مشکلات هیچ کس دخالت نکنم. برادر جان خواهش میکنم دیگه این حرفو نزن. شما عملاً همه کس من هستین. پدر، مادر، دوستم، برادرم. بله من برای تو همه اینا هستم و همیشه خواهم بود. بی خودتو نگران نکن خواهر. خواهش میکنم منو ببخش. آخه الان برای چی داری عذرخواهی میکنی عزیزم؟ برادر شما ناراحت نیستین؟ مگه اصلا برادران میتونن از دست خواهرشون ناراحت شن؟